این بیچاره وای اینا وای خدای بزرگ کمکشون کن این بیچاره یا قربان هیچ نگران نباش حالی با اتوبوس نداره برای مردم بمیرم اینا رو این وسط دیوانه مردم چیکار میکنن؟ خونه داره آجراش کنده میشه یه این طرف الان میاد نگاه آخه خدا بهشون رحم کنه. کاش ماشینا بیا تو طاووسه وایسن اون گوشه ها. چه وحشت. وای وای چه یا علی بچه‌تون رو بدید به من بچه‌تون متاسفانه این ماشین افسانه رو اینجوری کرد ماشین منم اینجوری کرده دعا بخونید لطفا فقط دعا بخونید ماشین پیزانم تحت چی گیر کرد آرش فقط خدا بخیر بزنید بره ماشین مال بازیار ماشین از ناصر توپ تکون نمیده آرش ماشین با من خود خدا کنید آرش بلند شید برده مشاهده کنید دروازه قرآن ماشین سیل داره میبره مشاهده کنید نگاه داره ماشین میخواد تو هم دیگه مشاهده کنید وای یا ابرفت وای اینجا نگاه کنید اینجا وای همه ماشین آب برده اینم سعدی که متاسفانه اونا همه خونه‌های سعدی رفت زیر آب و تمام ماشینا هم آب برد. هم از اونجای شیراز ماست نمیخواد هم سر بازار ما ولی غازش آب برده بیروز بگاه اینجا کیش
برقا قطع شده، سیل اومده، نیروهای امدادی هستن ولی کار خاصی از دست کسی بر نمیاد انجام بده، فقط خدا